سلام به روی ماهتون. بچه‌ها امشب 53 ساله شدم. یه دوره همی کوچیک با دوستام گرفتم. صبح زود خوراک مرغم رو درست کردم، کف ماهیتابه رو کلی پیاز خلالی گذاشتم و مرغا رو داخل زعفرون و سس گوجه گذاشتم بپزه. از روز قبل کیک تولد و دسر رو هم امیررضا پسرم درست کرده بود. فقط امروز طبقه دوم کیک رو گذاشتیم و دسر رو از قالب جدا کردیم. آموزش این دسر خوشمزه رو حتما براتون میذارم. غذای دوم هم که درست کردم و گذاشتم یخچال که فقط برای شب بذارم گرم بشه. بشقاب و وسایل سرو شام رو هم چیدم که دیگه خیالم راحت بشه. بادمجونا رو سرخ کردم و کنار گذاشتم. دیگه مهمونام اومدن، منم رفتم لباسامو عوض کردم و بادمجونا رو به مرغ اضافه کردم. و در نهایت در کنار دوستای گلم یه دوره همی شاد داشتیم.